غمازی قلم چه خواهم ساخت تا بر سر گوری من درخت رویم. اینجا بیا بسرم بازی ما سر تو رو میگیریم سر رو شان میکنیم. اینجا بیا بسرم اینجا بیا بسرم اینجا بیا بسرم شما بسرم شنه سرجانم اکنون بهار می شود با سبزه انا سمبوسه‌های علوی کرده میکنیم. پدرت به کنی دید به مردکاری رفته است ولی با کیم کدام اویمت پول داده است ولی اویمت به درک پول رو نامر بخونه هیچ گپ نیست. خدا کلان میشوی و بعد کارگر شده رفته در سرتراشخانه روی سرت رو گرفته آمدن میبینی. فهمیدی؟ انا امروز ما موی سری تو رو قید چی میکنیم؟ انا با بوریدم حاضر سیاهی دیگ میماله پختکتی انا پختکتی سیاهی دیگ ماله دیم انا باز قید چی میکنیم؟ باز بوریدم هیچ کمی باز سیاهی دیگ میماله پختکتی انا چی گریه میکنی؟ خیلی کلان میشوی حقا بعد در خانه عروس هم موی سرد رو گیرم همونجا هم واق میگریمی؟ نه آن وقت موی سرد رو میگیرند و سرود میخونند امروز روزی سرتراشانه این کلایش تربوزی گلانه امروز روزی سرتراشانه این کلایش تربوزی گلانه این گفته از تربوزی گلان نه پخت زاران بله تشکری زیاد مرامت برو یک بار میشه همه ما پروردگار آفرید ما محترم آفریدن برای مادران یک از نمایش بای خدمتگار همه این نمایش میکنم یک صفحه از همین نمایش من به شما برآورد میکنم. در جوانی به چشمانم خواب نیاوردگی خیال‌های شیرین کجا شده؟ کمی توی جوانی با وفا به میان هر گمان خیل زده جدا کردم. مرا به وای دادن خانزاده قاطی یکم یگانه فرزندم را به آب جوش پرداخته کش. اطراف به آب گل سبزه اما بهاری من رفتی رسید. مهربانم بانجا میانت از باری موری پر حسرت خم شد. چشمانت مثل شمع سوخته رو به زوال آوردند. اما من فرض فرزندی را ادا کردن نتوانستم. مرا ببخش. اگر تمامی دریاها رنگ می‌بودند، اگر تمامی درختها قلم می‌شدند و اگر تمامی برگ‌ها ورق می‌بودند برای نوشتن حرف مادر کم بود. تنها گناه فرزند را مادر بخشیده می‌تواند. گویا مرا چیزا مادر پیستان و دهان گرفتن آمد. شبها ولی گهواره با بیدار نشسته گفتن آمد. میجویم مادر کجای رحمت. و همه شما تن صحت سلامتی در همین کارخانه کارگاهی که برای تبابت آمدیم به این آدما به این دخترها و خدمتچی ها ما تشکر زیاد میگیم و سرور همینجا که اینقدر آباد کرده ایستاده است، اینقدر زیبا خوشرنگ باد و هوای تازه گیاهای فایده‌ناک برای تمام مردمی که زنهایی که اینجا برای ما خدمت کردند، دکترها طبیبان، برای اینها ما هم یک جهان تشکر میگوییم و سلامتی میخوایم. یک قرصه کنیم.
آمدید انامی کساز نزدم آمدن بسیار من راضی برای که تبابت بعضا تبابت گرفتم لیکن همین قدر بچه مهربان است همه ممکن حس کردن به حد مهربان دخترها مهربان همه مهربان برای شما هم تنی صحت برای همه شما تنی صحت اینجا باز هم آبادتر شود زیباتر شود و همه همجا نشسته ها الها که همه ما شفا یابیم آمین شما دی خاله جان سلامت باشید. محترم مریم بون توسرا می‌فرستم که در این محبت با خداست در روی حق هم با شماست از ما بر شما یک التجاست باشید مدام در این دیار یک قسم از خدا سوال می‌روی از آن دیگر دیگر حالا رشته سخن را به یکی از مهمانان عالی قدر ما اکای کامل جان می‌سپاریم که در این روز ولی مایمون چی آرزو و چی سخنرانی نمی‌کند اکای کامل جان نماز سخن به شما شاید در گفتار و عقیده کامل یک است شب هرچند که زیاد بود ولی نور یک است سخنان است که از او زنده دل گرم شود لبی افسرده بیانان و لبی گور یک است برآمد السلام علیکم همکاران عزیز مهمانان محترم استراحتکنندگان عزیز دین اجازه دهید من همه شما را از نام ریاست اتحادیه ملی نوجوانان تاجیکستان و فیلیال آن در شهر استراشن همه شمایان را برای عید مایبان تاجیکستان از صمیم قلب تبریک و مبارک خواندم و همه شما شوهای زندگی را تمنا دارم بگذارم آرزوی هوس‌مند که شما در دل دارید همیشه جامعه عمل باشد وطن ما آباد باشد ملت ما تیم باشد دولت ما همیشه پیشرفت باشد از این رو بار دیگر همه شمایان را به عید مایبان تاجیکستان تبریک تهنیت می‌گویم عید مبارک دوستان عزیز موفق سلام شامتون خبری بندر و لخت مفترسم که دو دستم بر دعا دارم و در دعای خدا نالم که تا باشد نگهبانت همیشه کجا دارم یک